دوستا برادر السلام علیکم ماستم آقا کاظم اور یوٹیوب چینل کاظم ولاگ شما رو خوش آمدید میگم اور از انگلند که استنا فرمایش بود که کسی برار ما گفته بود که شبیر مامایی را که استنا اینترویو کنین دیگه امروز آمدیم در لامدار رود دیگه شبیر مامایی را پیدا کردم اینالی روی داری شما که استنا کدزناکم گپشپ منه حالات زندگی از اونا که چی رنگ زندگی تیر شد کجا رفتن چی دیدن چی خوردن چی کار کردن دیگه ایر برای شما که استنا معلوم نیم از شبیر صاحب السلام علیکم. و علیکم السلام. چی حاله برای؟ سر خوب هستین؟ جور هستین؟ خیریت سر؟ خدا را شکر. شبیر صاحب از شروعات خو از چیزای تعلیم شما مونی که شما تا چندم را خواندین تا کجا خواندین که مختصر درباره تعلیم خوب بگین دوستاره؟ اولا برای ما تعلیم را خامزی از کویتا خواندی در ازدرقان اسکول. خب ازدرقان اسکول تا ششم هفتم را منچ خواندی. جی. بعد از اینجا که است نام شد باز رفتی لاهور رفتم. خب باز لاهور بندم یک چند دیر. صحیح. باز اونجا کار وقتای غریبی بود تمام غریب بود مردم. دیگه باز یک چند دیر اونجا کار کردی واپس آمدم. صحیح. واپس آمدم باز اینجا دیگه روزگار نبود. خب باز رفتم در استاف کالج. خب استاف کالج رفتم در فوجیایی باز اونجا چند دیر من ترینینگ از چیزا داد. گوڑا سواری را استبل دادی شما داد استبل فول آن که شما دانه نور اسپا دانه دودن اسب خب دودن اسب هر آدم صحیح اختیار شکی اور کار شرکنی صحیح بازمون جی تقریبا بازور یاد گرفتم صحیح یاد گرفتم بازو زنای از افسران میمد خب مزونار یاد میداد گور سواری یاد میداد سواری یعنی که چی نمونه گوڑا چی رنگا قابو منا نه چی چال لرا صحیح گوڑا سی چال لرا صحیح اول کس تو واک مونا باس تراٹ مونا باس کنٹر مشه کنٹر می دو پایا کی مگا جی باز یک چند سالون جی بدی خب باز از اونجی باز اونجی دال گلاو نشد خب تنخوام دیگه کم بود 40 روپیه 45 روپیه بود خب باز از اونجی باز ما آمدم این کدام سال است سر 45 روپیه تنخواه یار ای تقریبا یار 70 بود 70 بعد بود خب 70 75 کیسا یا اوچ امام که سخت تنخواه کیسا نه 70 بعد 70 خب سر د 71 خو مو اینجا رافته بودی از جنگی 71 شد نه صحیح نگازو بعد بودی صحیح بعضی نامش بعضی ولی بو میزنا منار رئیس و مزول تنخواه کم بود 45 روپیه بود خب باز از اینجا استاف کالج بور باز بیا باز اونجا کوارتر بور بلاوش خب چند درونجی بودی باز از اونجا که اونجا چیزا نشد باز اینجا یک براری بود پیش ماستر نوروز خدا بیار پیش شوکت بابی شوکت کوبای کال دا چیزایی دا نروژ نه صحیح دا نروژ دیگه باز پیش بابی از شاگرد شدی صحیح باز خدا اور بیا مرزا بسیار خوب آدم بود مثل بچای مور سنبال میکرد باز که تو کار کردی او کار یاد گرفتی باز تقریبا باز دبنیم زی کار باز برای کانسلری استشتم خب آن باز 4 سال 4 سال کانسلر بودم واه امزی علاقه اسپوت کو صحیح باز کانسلری ختم شد باز چیکار کنی باز آمدی یعنی کاری پراپتیر شروع کردی صحیح کاری پراپتیر شروع کردی نال تال دیگه بٹا کٹو کی پراپتی موچیگریم کدین شما موچیگری ما 30 سال موچیگری کردم خب 30 سال آن صحیح 30 سال مو بچار کلان کردی علی ماشاءالله بچای مکرستا افیسر بچای مکرستا علی ماشاءالله انجینیر دا ایر فورس دیگه شی دکتری میخانه درو صحیح دیگه نوسه میکرستا اون دکتری میخانه صحیح دیگه نوسه درو زیر تعلیم صحیح یعنی زندگی از ما که مطلب تیر کردی دیگه موچیگری کی ایلا کدین شما علی کار پراپرتی منن بله اور این دکان اسپورتس که است لالش برار مایا لالش مایا خب دیگه چی دیدین دوت ما که است نه آذر کونا چی رنگا بود چی رسم و رواجا بود اور گپ شما رو میگم برای آذر کونا بسیار خوب بود خب آذر کونا غیرت داشت جی ایمان داشت محبت داشتن که دیگه محبت داشتن دیگه عالی که است او چیزا نیه
وی چیزا که است بالکل د مقدس نام نه که بسیار یاد گور راف که تو د گور بود صحیح حالی که حالی مردم است مردم چندانی مردم نیه دیگه مردم که است برای ثواب دروغ مگن همیشه بالکل اگه فایده شم نیه دروغ مگن دیگه حالی که است اینا بسیار بد وقت هم دار برای خاص کر برای از مو حاضر گو صحیح که نه انتفاق نه دیگه نه که دیگه خوبن یا که د پس یک دیگه خو لګیدن پس مولای نه لګیدن پس یو غادب کم خوب مشنا و از پس زو لګیدن صحیح دیگه معاشره بسیار د خرابی علی خرابی خرابی او تیما که شما جوان شما بود جوانی های شما بود بله او تیما که است چی رنگ ماحول بود اینجا او تیما که بود برای بسیار مردم غیرت داشت ایمان داشت بسیار امسایا که دیگه بسیار خوب بود یک بدی دیگه نمیخواست اگر اگو پدا میشد اگو جای اگو کار میشد تمام مردم استا میشد مثالا از خودون شما خبر باشین اون سردار اسحاق یک بار خالی کم کچه گو گپ شده بود تمامی قوم را دانی بنگلیش خب فهمیدی بود که بایی آرڈر که ما چی کار کنی کدرس کی مسئله شده بود کدر گو چیزا غیرا بود غیر قوم بود غیر قوم بود صحیح اگو مسئله بنگلا منگلیش بود دیگه بود خب دیگه تمامی قوم ریش استا شده بود صحیح حالا قسم نی حالا لیدر نه دیگه یک گوی دیگه پوش نمونه دیگه بسیار چیزای خوب حالات نیه برای از مو صحیح دیگه می نیتای از موست که می تر روز برای مو دالی فهمیدی بازو تیما تمام یک دیگه خور مشناخت حالا کس رید نمیشناسه کونه آدم رفت نه رفت نو جنریشن خود نمیشناسه نو خود نمیشناسه بازی ماشاءالله مردم از مو که زنجی ممده اینا بس ماحول زنا دیگه نمونه ماحول از مو کویتا والا دیگه نمونه دیگه نمونه دیگه بنیزی کست کلو فرقه خب شبیر صاحب شما گفتین که دو تیما بنی آزرا بسیار غیرتمند مردم بود جنگجو مردم بود آزرا کویتا دیگه ایتر ایگو قصه ایگو کیر مشناختین شما دو وقتا که شما خو مطلب یک قضیات کنم نین لیکن شاید او تیما کسی تازه جوانی های شما بود بله دوباره ایگوی شیسر ایگو اگر خبر هستین اولا براری عالمان که روی شما ششتون تقریبا 74-75 سال عمر میں خب دیگه جهان دیگه مطلب ما روی عزمت تیر شده جی ماشاءالله دو تیما بدماشا بود خب شودا بود فهمیدی خب آله از کجا شروع کنم من قاسم تبام رو بگر خب آن بسیار غیرتی بودن سلطان جلاد بود صحیح فهمیدی حسین شوده بود خب علی جمعه بود حسین شوده هم بدماش بود بالکل آن پیش او گفت که ما بدماش نیم ما خو امیتر یک شوده بود شوده لقب ما خالی شوده شوده بود دیگه جیجه بود خب دیگه خدا تو روز نکی بده اگل جمعه بود بچگری مقد بسیار تایت آدم بود خب دیگه علی جمعه کدام علی جمعه دا چاونیک میششتا گیا بالکل بچه شرف خو از خودگاه موینا وگرام بچه تاته که موشه براری ماموریگل کسا بالکل بسیار اور بسیار یعنی غیرتو آدم بود خدا شر بیامرزم و یک جای کار بکنی مو شاگرد بدی خب همون دو یک دکان سعادت شو میکرد بدی خب دیگه یک صبح اول آمد که دبیر قبرستان برار مرافت کلان براریم آسان مغشر خب مشهور آسان است صحیح دیگه اینا رفت جنازه زور ریلوی قبرستان گرفته ورد خب نپایش کوبایی بوتا بود فهمیدی بسیار غیرتو آدم بود خدا شر بیامرزه دیگه او آدم علی کجایه تاسم رو بگر سلطان جلاد رو بگر دیگه جیجیش رو بگر اونجا مردما غیرت داشت کس دبینه ملیم آمده نمیتونست کس دبینه ملیم بغیر یک اجازت درون آمده نمیتونست صحیح حالا خو اینا خودون شما رو مایره اینا رو فهمیدی تمام را ارده علی چی بوشنا اونا رو خمو گفته نمیتونست علی غیر قوم که سامی ترمایه رنگ خانه خاله مایه چی خودون چی مایره خودون چی هر کار شروع کنم اینجا علی چیز بازی گواهی که انسان گفته نمیتونه نه دیگه علی او چه بسیار فرق میرانیم صحیح علی خونه بدماشی معلومه نه شریف شی معلومه هیچ چیز نیه
تمام فهمیدی نه صرف لگیده از پسی پیسه لگیده که پیسه رو چطور پیدا کنم صحیح. در کدام طریقه پیدا کنم صحیح. دیگه او آدم ها دیگه بود اونا رفت دفن شد فهمیدی خب بارمولک هم رفتین شما سرجی؟ آن بارمولک ما رفتم ما از ایران شروع کنم ایران افغانستان خب دیگه جرمنی آلند دیگه اونجا هم که است آلند ما جرمنی 3 ماه ویزا داشتم خب دیگه رفتم اونجا یک ماه یک و نیم ماه ماندم دیگه بسیار دلم تنگ شده بود خب دیگه برای کلان ما اونجا بود یک چند دیر که زو بار تیم پاس شد صحیح. وقتی پاکستان آمد ما اونجا دیدم اونجا اینجا بسیار زمین آسمان فرقه. اینجا بسیار محبت اونجا کس تا هر آدم دا آل اسکوت لگی آیا امی طرح کس پرسان نمونه صحیح. یک بار که تو ملامش آمده آن بس خداحافظ دیگه اینجا کویتا برای منه مردم یک دیگه پرسان میتنی دیگه میتنی آلند ما مندم یک ما مندم جرمنی مندم چیز کار کردین؟ کار با نه برای چکر رفتم خب برای چکر رفتن. برای چکر رفتم اونجا یک بچه برار بود آلند است خب بچه اسپورت بنده جرمنیه خب دیگه ما رفتم برای چکر صحیح. اونجا که ما اونا سیل کردم اونا پرابلم های شد بخت از موقع زیاد پرابلم داره اینجا که مبازه خوشحال است او موگه که دور که ढोल सुहाने हाँ बारामुल्का के कैसे हस्ता वो ख्याल नहीं किया रुकना ज़्यादा खुशहाल है نه او بس اونجا یک چیز هست که می چند فیملی هست که خدا اونار عمر بده اینجا فیملیش در بدر بود اونار سیٹ کده صحیح. اونا بسیار خوب کار کده صحیح. بعضی هایش که رفته گمزونجی شده ده فیملی پرسان کد نه دیگر پرسان کد اونایش که رفت برای یک مقصد رفت خانیز ناباد بابا برار فرنجی سیٹ کدن خانه مانه جور کدن دیگه کدن اونا رقمو بایی گولد میڈل بایی بیدی صحیح. صحیح. بازی هایش رفت دیگه اون جاگه دوب شد رفت بینی رنگیدی های غیب شدن دمینه رنگینی چرا که یوروپ که است خو مردم از ما زیادتر برای عیش عیاشی مورن نه اون مقصد را اگنا زیاد خموبره که ما اینجا برای چی آمده بودم مر مادر پدر برای چی رایی کردم نه اونجا که مارم نه رنگینی از اونجا گم میشن زیاد شماره که مادر پدرم دارم برارم دارم از ما گمید دارن و کنا دیگه اینی چیزا در من یوروپ زیاد است نه ولی براری ببینی که می امن امان باشه دیگه ما می جنتی دنیای بی خانه زمو می ملای ما که میج پیدا شده چی دیگه خود را رزول من که با بوری و سنا بوری دیگه بوری سال یک دفعه بوری وقتی کربلا مرفت امور مزروی ما بند کرد اینا مردم ما در فهمیدی بسا چلید دیگه چلید فهمیدی خوب بود مردم ما رفت 30,000 40,000 هر کس داشت سونی کربلا مورف سونی مشهد مورف او مزروی مو بند شد صحیح دیگه نالی مردم اونو میتر در بدر فهمیدی نامو مردم ها که دبار گو ٹک گو آدم در خوبریش خوبه اونا که میجی نه مزدوری میلاو میشه بریزنا نه دیگه میلاو میشه صحیح گیله میتر براریم علی پراپرتی کاروبار چطور سر جی؟ پراپرتی خو کس نمیخره نمیخره چند نه پیسه دارا بود اونا پراپرتی را خرید و پراپرتی خراف بسیار گران شد بعضی مردم فرسیبان از ما وادینا دیگه دار قیمت بود پراپرتی رو میخرید پراپرتی اگر در لک بود دور در 50 لک 50 لک بود دور در کروڑا رسن حال شکر خدا یک نکس پراپرتی میخره نه دپشی گشته رهی دیگه از ماجرا بود کسی هم والیبال شده مردم ترس خورده ازرار خو کار نداره بس چی نه چرا ترس خوردن نه فقط غیر قوم رو در بور ندیده نه ازرار کار داره کار چطور نداره ما خو ندیدم یار که ازرار کسی بور کده باشه پاکستان دیگه از اینجا میگه دو گلی علم نشرت 50,000 40,000 گیرو کده بعضی علم مگر مردم ترس خورد نه ترس خورد ولی اونا که اوریجنال پاکستانی کویتا والا اونا د غم یزی چیزا نی جاگایش پیشیه صحیح نه سودا نه دیگه نه قناعت کده تیر کده رهیه صحیح بری زو آدم خراب شد که اونا که سرمایدار بود دیگه بود اونا پیشی بنده دیگه اون جایدادا من سودا نموشنه صحیح و دو قیمت که اونا چڑاو کده دو قیمت سودا نموشنه نه دیگه اونا لازمه که پیسه د کارش نیه دیگه جایداد بزی خاطر علی دول شد دول است صحیح دیگه مطلب شما ماین برای یک ٹائم پاسی که است یک جای چیز است که آدم
टाइम पासी मना मुंशिश्ता के آلی سودا موقع نیه نه نه آلی هیچ نیه صرف اونمون ششته صحیح صبح تا یک 11 بجه بازون نماز خانه باز خانه موری نماز خانه رفتی باز از خانه 5 بجه مایی صحیح 5 بجه باز تا شاو تیم نماز صحیح. باز دروازه رو بند کرده باز بولی خانه بچه تا کجا است بچه یکشی در جرمنی است خب یک شمینجی ماشاءالله آفیسره خب ماشاءالله در ایژوکیشنه خب دیگه کلو خوبه خدا رو شکر صحیح شکر بنی از خدای صحیح آل صالح و فرما بردار است بالکل یمن بسیار مصاحبه تمام شاله خوش هستین مطمئن هستین کلو شکر از اولاد از خانه و زندگی بسیار بسیار که نشیب و فراز نماده زندگی نه نه شما نه بسیار خوش باقی غریبی خو هر کس تیر کده غریبی رو کسته نه بایی بسیار از خدای راضی است بسیار شکر صحیح. تمام لایق تمام شی خوب خوب افسرای صحیح خوب خوب جگہ کار بنن صحیح. دفترای سرکار دیگه مو از خدای راضی است صحیح چی مسیج میدین دوستا موستا اگر کی دبار است و گناره دوستان بھی میسیج بدم که همیشه خوب کنین اگر اینجی فیملی شما و ٹک و ٹوک است بیچاره گور کچی هم نگردی کن ادم زنای کار کنین که بایی اونام کم ذره رست باشه نانی آسودگی بخوره آنان آسودگی بخوره باز با وجود ازی اونا رو معلومه صحیح. ای پاکستان در بدر جای است دیگه فهمیدی نه کاروبار نه دیگه اونا که از یک دو پیسه رهی اونا برای زنای نه خوشحاله دیگه در مطابق چیزی وصف کو در مطابق چیز کو که دزی رشته دارای خو یا دوستای خو کمک کنن بسیار خوبه مهربانی بسیار جور باشید خوش باشید بسیار خوشحال شدم بسیار مهربانی شما امروز از ما پرسان کردین ما شما را موالات را گفتم ما خو حاضر کنه را اینجا پیدا منم که هر کس که است نه که فرمایش هم आहे ना برزمو بله دیگه ما نمیشناختم شما را بس از بار کسی نه فرمایش مات کی شبیر مامایی را کسی که اینترویو کنه بس خدا دیگه رو ما- خوش بله که اونا گفته و ما دردای دل خورم گفتی دیگه قوم و یارشی که موگه بالکل. موگه سب قوم باش بی قوم بی نباش قوم نباش. نمین جگه همو یک شعر موگم برید بگین سر موگه برز جا دیده گریا برز جا مثال موج طوفان تو برز جا قسم ہے تجھ کو یاران بے غیرت کی برز جا ابر بے بارا برز جا واه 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 زبردست یعنی می شعری بسیار خوب بسیار جور باشین سرجی خوش زنده باشین باشی خوش مهربانی باشین और दोस्ता वीडियो रमीन जी एंड मुनुम उम्मीद दुम कि इंटरव्यू शबीर मामाई के साथ खुश मुमाए इंशाल्लाह दिगा द दुआई खु याद पेलिन याद किन मर हमेशा सपोर्ट किन चैनल अजमरा बिसार मेहरबानी खुश बाशिन दोस्ता